آخرین بار اومده بشه اون منظور این یارو یا اون مره یارو یا اون مره
من دیگه هم گفته لحظه اشتری
گله هم هست یه متر مغازش رو مثلا اجاره میکنم شهبازی دیگه اهل چیزی نیستم فقط برو بریم اینا تو ذهنم میاد دیگه 6 ماه قبل بود خیلی کارا میشد باشه